تاجیکستان کوهساری فیضبار و گلشنی، تاجیکستان صلح پرور بوستانی میهنی، بحر علم و تندرستی و فضای خرمی، بر همه فرزندهایت راستی مهرافکنی، مردمش را سربلند و سرفراز و بختیار کرد مشهور سروری عالی تبار با رستمی. نقب و گلگشت و بناهای نو و حاضر زمان زیب و آرا یافتند و دلپسند و دیدنی. تاجیکستان رشد بین ما که بزرگیت بود، همچنین پاینده باش و دور مان از دشمنی. دانیار را مختصر گوی وصف گلگشت و چمن، تاجیکستان نوری دیده ای وطن جانی منی.